و قرآنی که به نزولش یک شب بهتر از 1000 شب میشه که آینده روان است بخیر. همه تان آگاهی داره نشوه که هم در غفلت تیر شوه و برابر توی ناسه کاکا هم اهمیت برش ندیم، برابر رفتن به سوی قندهار هم برش اهمیت ندیم، از پیش ما همونطور در خوابات تیر شوه. ابلیسی لعین قدر کوشش میکنه خو دیگه شبا را تو همینطور میشینی قط یک دوست مسافر که آمده آزان داده میشه نقل تو خلاص نمیشه. اما وقتی که این شب میآید ابلیسی لعین آرام نمی نشینه و تلاش میکنه که ایره به کدام سیستم خمیشه بیارم، به کدام سیستم ایره زله بسازم. روز از روز سری تو شروع کرده که تو باید بسیار خسته شوی در روز. کارهایی که در شب تا که رمضان میآید در او روزا ابلیس لعین تو را سرگردان میکنه، کارا را برات در یادت میاره، قرضا را در یادت میاره، اونجا برو که روز خوب خسته و زله شوی و شب به مجردی که خوب اراده داری، خوب تصمیم داری که برای این شب تیر میکنم در عبادت الله سبحانه و تعالی، خواب، زندگی، ماندگی، خستگی نمیگذاره تو را. هر قدر که خدا قوت میدی استاد نمیشه. چرا؟ آمادگی از ابتدا نداشتی، آمادگی از ابتدا نداشتی. کسی که قصد داره عبادت الله را به وجه درست انجام بده و از قبل وسایلی که سبب تقویت و انجام او کار میشه او را آماده میسازه، برای از او خود عیار میسازه تا که او وقت بیاید هیچ نوع مشکلی نداشته باشه و بتانه بالکل به قوت خود